سلام، لحظتون شاد باشه. من غزاله هستم. به کانال یوتیوب مارما موومنت خوش اومدین. در این سری ویدیوهای آموزشی قرار هست با هم آسانه‌های یوگا رو از پایه قدم به قدم یاد بگیریم و از مسیر زیبای یوگا لذت ببریم. امروز قرار هست با هم وضعیت کاپوتاناسانا رو یاد بگیریم که از تمرینات بسیار خوبی هستش که باعث بالا رفتن موبیلیتی در ناحیه هیپ میشه. همچنین این آسانا کشش بسیار خوبی در ناحیه پایین کمر، باسن و ران پاها ایجاد میکنه. توجه داشته باشین برای انجام این آسانا اگر در ناحیه ستون فقرات، لگن و پاها آسیب یا جراحتی هستش حتما قبل از انجام تمرینات با پزشک مشورت داشته باشیم. همچنین میتونیم برای انجام تمرینات در کنارمون آجر یوگا، کوسن یا بالش تکی داشته باشیم که هر جا نیازمون بود برای اصلاح وضعیت ازشون استفاده کنیم. بریم که با هم تمرینات امروز رو شروع کنیم. این وضعیت در زبان سانسکریت بهش کاپوتاناسانا گفته میشه. به معنی وضعیت پیجن پوز یا وضعیت کبوتر. ما برای ورود به این آسانا خیلی خوب هستش که بدنمون رو گرم و آماده کنیم. میتونیم از اصلاح شده این وضعیت یعنی سوپتا کاپوتاناسانا استفاده کنیم که من قبلا آموزشش رو توی کانال به طور کامل قرار دادم. اگر با این آسانا آشنایی ندارید میتونید برگردید و با ویدیوی مربوط به این آسانا تمرین داشته باشید. اگر این آسانا براتون راحت بود وارد تمرینات امروز بشید. ما برای ورود به وضعیت کاپوتاناسانا میتونیم از حالتهای ایستاده یا نشسته استفاده کنیم که در شروع امروز من از وضعیت 4 دست و پا که راحت ترین وضعیت هستش برای ورود به این آسانا استفاده میکنم. در آخر تمرینات از وضعیت داونوارد داگ آدو موکا شواناسانا هم آموزشش رو براتون توضیح میدم. پس بیایم روی متمون یا زیر اندازمون تمرینمون رو شروع کنیم. تو وضعیت 4 دست و پا قرار میگیریم، فاصله دست و پامون رو تنظیم میکنیم. تو وضعیت کاپوتاناسانا قرار هستش که یک پا خم جلوی مت باشه، یک پا صاف انتهای مت. من با پای راستم شروع میکنم. توجهم رو به سمت پای راستم میبرم. پای راستم رو به سمت دست راستم میکشم. زانومو به سمت دستم نزدیک میکنم. سپس ساق پام رو به سمت جلوی مت میارم. توجه بکنیم که زانومون در راستای لگن به سمت جلو بیاد. ساق پامون تا جایی که انعطافمون اجازه میده به سمت جلو بیاد. در وضعیت نهایی کبوتر کاپوتاناسانا میبینیم که ساق پا موازی با جلوی مت هستش، ولی خب ممکن هست در شروع برای ما کاری سخت باشه. پس تا هر جایی که انعطافمون اجازه داد ساق پا رو به سمت جلو میکشیم. لبه بیرونی پامون رو روی مت قرار میدیم و تا جایی که میتونیم ساق پامون جلو میره و همزمان آگاهیمون رو میبریم به سمت پای مخالف. زانومون رو به سمت صاف شدن میبریم. آروم آروم زانومون رو به سمت انتهای مت میکشیم و همراه با دم و بازدم لگنمون رو به سمت پایین رها میکنیم. با پایین آوردن لگن توجه داشته باشیم که باسن نچرخه. 2 تا استخوان لگن توی یک خط همتراز باقی بمونن. پای چپ صاف انتهای مت هستش. توجه بکنیم که در راستای ستون فقرات باشه. یعنی پای چپم در امتداد باسن باشه. به سمت چپ و راست قرار نگیره و نچرخه. زانو کامل به سمت زمین باشه و انگشتان پا به سمت انتهای مت. خب خودمون رو توی این وضعیت چک میکنیم. ممکن است ببینیم که لگنمون بالا مونده، باسنمون با زمین خیلی فاصله داره. برای اینکه فشار زیادی به لگن وارد نشه، حتما زیر لگن رو به کمک آجر، پتو یا کوسن پر کنیم. بسته به فاصله‌ای که داره میتونم
از ساپورت کمک بگیرم. میتونیم از آجر استفاده کنیم، میتونیم از پتو کمک بگیریم اگر فاصله کمتری داشت با زمین. زیر باسن پای خممون رو به کمک یک ساپورت پر کنیم. حالا تو این وضعیت دستان میتونه زمین باشه. اگر سختت بود میتونی دستات رو روی یک آجر قرار بدی که وضعیت رو بر خودت راحت تر کنی. پشتت رو صاف و کشیده کن، قفسه سینه باز، شانه ها عقب، گردن در راستای ستون فقرات. تا این مرحله ما پیجن نشسته رو پیدا کردیم یا پیجن نیمه که بهش آردا کاپوتاناسانا گفته میشه. از اینجا به بعد قرار هستش که با ستون فقرات صاف و کشیده تنم رو به سمت جلو و پایین ببرم. شکمم و سینم رو به سمت زمین رها کنم. دم میگیریم، با بازدم آروم آروم تنمون رو به سمت زمین میاریم. اگر راحت بودیم آرنجامون رو زمین میذاریم. اگر سختمون بود دستامون رو روی آجر قرار میدیم. توجه داشته باشیم که با پایین اومدن تنمون لگن نچرخه. هر جا احساس کردیم داره لگن میچرخه توجهمون رو به سمت باسن پای صاف ببریم و استخوان لگن رو به سمت پایین بکشیم که لگن نچرخه. پس آروم آروم به سمت پایین میریم. میتونیم پیشونیمون رو زمین بذاریم. میتونیم پیشونیمون رو روی آجر بذاریم. میتونیم دستامون رو صاف بکشیم به سمت جلو که پشتمون صاف و کشیده باشه. دم میگیریم در راستای ستون فقرات، با بازدم خودمون رو به سمت پایین رها میکنیم. خودمون رو هر لحظه چک میکنیم. به این وضعیت باید پام صاف و کشیده در راستای باسن باشه. پشتم صاف، ستون فقرات کشیده هستش، پای جلویی من خمه. توجه بکنم که زانوم از تنم بیرون نیاد. زانوم در راستای لگن هست طوری که رون پا موازی کنار مته. لگن به سمت پایین رها شده. تا جایی لگن پایین میاد که نچرخه، لگن بسته بمونه. اگر راحت بودم کم کم ساق پام به سمت جلوی مت میکشم و زاویه پا رو بیشتر میکنم. دم میگیریم، بازدم. توی این وضعیت میمونیم، نفس میکشیم. با هر دم پشتمون صافتر، با بازدم بدن رهاتر. هر گونه کشش، تنش تو ناحیه ران پا، کشاله ران، باسن، ستون فقرات حس میکنیم همه رو به سمت زمین رها کن. برای برگشت میتونیم از دستامون کمک بگیریم. آروم آروم دستامون رو به سمت عقب میاریم، با کف دست زمین رو فشار میدیم، تنمون رو بالا میاریم، تو حالت نشسته کاپوتاناسانا میای. سپس آروم پای جلویی رو عقب میبریم و برمیگردیم تو وضعیت 4 دست و پا. دم میگیریم، بازدم تنمون رو عقب میکشیم و تو وضعیت 2 زانو یا 4 زانو میشینیم. حالا همین تمرین رو از وضعیت داونوارد داگ آدو موکا شواناسانا شروع بکنیم. وضعیت داونوارد داگ رو من قبلا توی کانال آموزشش رو قرار دادم. اگر با این آسانا آشنایی ندارید برگردید و با آموزش این آسانا تمرین کنید. برای ورود به وضعیت داونوارد داگ از وضعیت 4 دست و پا شروع میکنیم. میایم روی متمون، فاصله دست و پامون رو تنظیم میکنیم، پشتمون صاف و کشیده. دم میگیریم، با بازدم پنجه پامون رو به زمین فشار میدیم، لگنمون رو میکشیم به سمت عقب بالا. شانه ها رو عقب میکشیم، نگاه عقب، گوش ها در راستای بازو. با دستام زمین رو فشار میدم، پشتم رو صاف و کشیده میکنم، باسنم رو میکشم به سمت بالا. خب من میخوام وضعیت کاپوتاناسانا رو با پای مخالفم یعنی با پای چپم انجام بدم.
دم میگیرم، با دم پای چپم رو صاف میکشم به سمت بالا. با بازدم پای چپم رو خم میکنم، آروم میارمش جلوی متم قرار میدم. زانومو میذارم زمین، ساق پامو میکشم به سمت جلوی مت. آروم آروم پای راستم رو به سمت انتهای مت میکشم. ران پا رو به زمین نزدیک میکنم. پای چپم تا جایی که انعطافم اجازه میده خم نگه میدارم. توی این وضعیت خودم رو چک میکنم. اگر لگن چرخیده خودم رو اصلاح کنم. استخوان باسن راستم رو به سمت جلو میکشم و پایین. به این شکل میبینیم که اگر انعطافمون کم باشه باسن چپ از زمین بالا میمونه. بسته به فاصله‌ای که داره زیر لگن رو پر میکنیم. به طور مثال من الان یک پتو رو زیر باسن چپم قرار دادم. اگر دیدیم این فاصله زیادتر هستش میتونیم به کمک آجر این فاصله رو پر بکنیم. زیر باسن پای خم یک ساپورت قرار میدیم. حالا خودمون رو چک میکنیم. 2 تا استخوان لگن کامل تراز باشه. پای راستم که به سمت انتهای مته اینجوری نچرخیده باشه. کامل صاف در راستای باسن باشه. روی پا خوابیده. حالا یک دم میگیرم، پشتم رو صاف میکنم، شانه ها عقب پایین. با بازدم آروم آروم به سمت جلو میام پایین. با دم و بازدم اجازه میدم لگن خودش رو به سمت پایین رها کنه. اگر ارتفاع آجر زیاد بود ارتفاعش رو کمتر کنم. یه بالشتک بذارم یا اینکه ارتفاعش رو پایین تر بیارم، پتو بذارم. پس با دم و بازدم اجازه میدیم لگن پایین تر بیاد، پشتمون صاف باشه، لگن بسته، ناف پایین، سینه پایین. میتونی دستاتو جلو بکشی، دم بگیر، بازدم، خودتو به سمت پایین رها کن. خودت رو چک بکن لگن نچرخه. همواره باسن پای راستت رو به سمت پایین بکش، لگن بسته بمونه. دم، بازدم. اگر دیدی این وضعیت هیچ فشاری بهت وارد نمیکنه، خواستی عمیق‌تر انجام بدی، ساق پات رو بیشتر به سمت جلو متت بکش. توجه داشته باش زانوت از تنت بیرون نره. توی این وضعیت میمونیم و نفس میکشیم. برای برگشت با دستامون آروم آروم قدم برمیداریم عقب، پشتمون صاف، دستامون رو زمین فشار میدیم، پای چپمون رو عقب میبریم، برمیگردیم تو وضعیت 4 دست و پا. لگن رو عقب میکشیم و خیلی راحت میشینیم. عالی. این آسانا به مرور زمان انعطاف لگن، انعطاف پاها و ستون فقرات رو بالا میبره و باعث تقویت عضلات پا و لگن میشه. برای دردهای سیاتیک و دردهای کمر هم بسیار مفید هست. امیدوارم آموزش امروز براتون مفید بوده باشه. خیلی خوشحال میشم که این کانال رو سابسکرایب داشته باشید. اگر سوال، نظر و پیشنهادی بود حتما به صورت کامنت زیر ویدیو برام قرار بدید. عشق و سپاس. نماسته.